جلسه پنجم شروع میکنیم. ما سری پیش که اومدیم توضیح بدیم، آخرین مبحثی که توضیح دادیم کرانتب بود و نشون دادیم چجوری میشه یه سری تسک ها رو زمان بندی کرد و با کامند کرانتب -l میتونستیم لیست کارهایی که اسکیجول کردیم یا براش یه برنامه نوشتیم که زمان بندی بشه و طبق اون زمان کاری رو انجام بده در آوردیم. یه موقع یادم رفت که این اعداد برای چیه، میتونیم کت کنیم اسلش etc کرانتب. خودش به ما میگه که به چه صورت کار انجام میشه. ما اولین پارامتری که هست پارامتر دقیقه است، بعدی ساعته، مثل همین چیزی که اینجا گذاشتیم. روزه، چه روزی از ماه رام بشه، چه ماهی و چه هفته از چه روزی از هفته، شنبه، یک شنبه تا دوشنبه اگه خواستیم. اگه ستاره بذاریم نشون دهنده هر چیه، یعنی همین. بعد میتونیم یوزر نیم بذاریم اگه خواستیم، مثلا بگیم با چه یوزری. ما لیست یوزرهای کل سیستم، لیست یوزرهای لوکال سیستم رو میتونیم با کامند با از طریق cat slash etc pass wd ببینیم. لیست یوزرهای لوکاله. میتونیم این با چه یوزری این کرانتب ران بشه و کامندی که میخوام بدیم. ما نمونه کامندی که گذاشتیم لیست یوزرها w رو بگیره بریزه توی فایلی که با هم اجراش هم کردیم. امروز میخوام نشون بدیم که آیا با همه یوزرهایی که داریم، ما اینجا لیست یوزرها رو میبینیم، از wd، آیا با همه یوزرها ما میتونیم ببینم آیا با همه یوزرها میتونیم کرانتب بنویسیم یا نه. مثلا با یوزر علی که ساختیم، سو میکنیم به یوزر علی، سو داش علی. بعد از اینکه سو کردم، من میخوام که کرانتبی مثل کرانتب رود که درست کرده بودیم برای خودمون ایجاد کنیم. میزنم کرانتب -l لیست نشون میداد، میزنه کران هیچ لیستی نداره این یوزر، -e edit میگه. همین چیزی که بالا بود و برای یوزر روت بود و ما همینجا میذاریم. که دوباره کرانتب -l بزنیم نشون میده که برای یوزر علی هم ما گذاشتیم. دیتمون زیاد مونده برای یوزر، 38 دقیقه است. باید بذاریم چهل. کوچیک هم بدیم که متوجه بشیم علی. سلش این هنوز دایرکتری فایل علی رو نساخت. تا این 40 دقیقه بشه ما یه فایل دیگه ای داریم، ما گفتیم زیر etc config ما فایل هم
اینجا که فایل etc.cron.allo مون خالیه. میتونیم تو فایل etc.cron.allo لیست یوزرهایی که میخوام اجازه بدیم تا بتونن فایل بریزن و مشخص کنیم. مثلا توی لیست یوزرها علی رو میذاریم. من با یوزر علی دارم این کار میکنم. یه بار قبل از اینکه با یوزر علی بیایم بیرون، اینجا چون اونر دایرکتوری بود اجازه نداد. من اینو فقط با هم مرور کنیم بعد کنترل ls-ld myd رو میزنیم /myd. اینجا یوزر علی نتونست بنویسه چون که یوزر اونر دایرکتوری مایدیر روته و یوزر علی اجازه نداره. یوزر علی فقط اجازه داره رید کنه، رایت نداره. ما اینو تغییر میکنیم ch مود 777. ch مود 707 کار درستی نیست. ما فقط اینجا تو محیط تسته این کارو میکنیم، چون ch مود 707 اجازه میده به آله که بتونه بیاد زیر دایرکتوری همه چی بریزه. ما اینجا فقط چون محیط تسته این کارو داریم انجام میدیم. یه بار دیگه سو میکنیم به یوزر علی، crontab -e میزنیم، تایمشو میکنیم باز 42 دقیقه. 42 گذشته. 3 نشده. اسم میکنیم cd/mydir. این فقط در اندازه چند ثانیه صبر میکنیم تا یوزر علی زمانش برسه، بندی فایلشو بریزه. بکنید توی زمان 4:42 دقیقه فایل علی نبود. 4:43 دقیقه که گذشت شد فایل علی ساخته شد بر اساس فایلی که تو crontab بود. اگه کت کنیم فایل علی رو ببینیم که کاماند W تو زمان 4:42 دقیقه ران شده بر اساس همین crontab میکنه. 4:43 دقیقه ران شده کاماند W و لیست یوزرهایی که تو اون سطح سیستم بس بودن رو تو فایل علی ایجاد کرد. حالا بیایم بیرون. ما یه لیست یوزرها داشتیم کت کنیم /etc testability. لیست کل یوزرهای سیستمیه که لوکال هستن. چرا میگیم لوکال؟ ما تو لینوکس، ویندوز و یا او اس های دیگه این قابلیتی داریم که یه سری یوزرها رو از طریق LDAP یا سرویس های دیگه بیان به سیستم لاگین کنن. اونا لیست اون یوزرها رو ما نمیتونیم با داخل etc testability ببینیم، اما لیست یوزرهایی که لوکال با کامند یوزر اد ساخته شدن رو توی etc testability میتونیم ببینیم. الان ما اینجا یه دوتا یوزر ساختیم، یوزر تست 2 علی. میریم زیر vi/etc با یوزر روت که همه اکسودا رو داره. کران
دات الو نداره، ما خودمون دستی میسازیم. و یوزر علی رو اضافه میکنیم. الان این بار سو میکنیم به یوزر تست 2 که ساخته بودیم. crontab shell میبینید وقتی زدم crontab -e برای یوزر تست 2 به من زد شما اجازه ندارید که از برنامه crontab استفاده کنید. چرا؟ چون ما اومده بودیم etc cron.allo فقط اسم یوزر روت و علیو زده بودیم. حالا میخوام به یوزر تست 2 هم اجازه بدیم. یه بار دیگه بیای میکنیم فایل etc.cron.allo رو همونجوری که یادتون باشه تو اون استراکچری که بود گفتیم زیر etc تنظیمات و کانفیگوریشن فایل ها اینجاست. یکی از فایل هایی هم که الان دیدیم etc.cron.allo. حالا میام یوزر تست 2 هم بهش این اجازه رو میدم که بتونه برای خودش یک کران تبی بسازه و برای سری کارها رو زمان بندی کنه. یوزر تست 2 این بار یوزر تست 2 این اجازه رو داره که با کامند کران تب تشکیل کنه و یک کران تبی رو بنویسه. حالا ما عین همون رو میزنیم DFH رو ران کن. چی شده باشه گذشته یه دیت بگیر. این ما میریم سراغ دیت رو بگیریم. هنوز کنم اشتباه کنم 49 زدیم کران تب رسیدیم میکنیم زیر ما میزنیم. هنوز فایل تست 2 ساخته نشده چون به زمانش هنوز نرسیده. ثانیه دیگه میسازیم. پس ما الان اومدیم با کران تب متوجه شدیم که میشه زمان بندی کرد روی سیستم و بتونیم برای سیستم یوزرهامون اجازه بدیم که با کامند کران تب یه سری کارهاشون رو بر اساس زمان بندی که میخوان انجام بدن. با کانفیگ فایل cron.allo به یوزرهایی که میخواستیم این اجازه و دسترسی رو دادیم که برن کران تبشون رو ادیت کنن. اگه تو اون یوزر جزء cron.allo نبود این اجازه رو نداشت که بره فایلش رو ادیت کنه و به این صورت. الان اگه بزنیم میبینیم که برای تست هم ایجاد شده. این فایلی که اومده بود برای یوزر تست چون اگه که بزنیم بودیم زیر این فایل df-h رو بزن. اگه ما اینو کت کنیم
میبینید که این کرانتبیه که برای یوزر تست 2. ما اینجا یه کامند های ساده رو فقط اجرا کردیم، بعد هم میرسیم به کامند های پیچیده تری هم میرسیم. بعد از این خلاصه ای بود از کامند کرانتب و نحوه زمان بندی. ما اومدیم توضیح دادیم میتونیم بس به سیستم از طریق کنسول وصل شیم، سیستممون رو ببینیم و از اینجا لاگین کنیم. میشه سیستم لاگین از طریق کنسول، هم به سیستم از طریق برنامه‌هایی مثل پوتی یا شل ایکس شل یا برنامه‌های دیگه وصل شیم و از اون طریق سرور لاگین کنیم. الان ما چیزی که هست، ما به سرور میتونیم مستقیم با یوزر روت لاگین کنیم. ما الان یه بار دیگه میایم لاگین میکنیم. میزنیم پسوردش هم میزنیم. الان لاگین شد. این ارتباط همونجور که گفتیم ارتباط از طریق SSH. من صفحه پوتی رو باز میکنم. ما از طریق پورت SSH روی پورت 22 وصل شدیم. اما اینکه ما بخوام مستقیم با روت لاگین کنیم عملا کار درستی نیست. از لحاظ استانداردهای سکیوریتی و امنیت این کار درستی نیست که ما به یک یوزر روت اجازه بدیم مستقیم وارد سرور بشه. قاعده درستش اینه که افراد با یوزر غیر روت لاگین میکنن و با کامند سو به یوزر روت وارد میشن. حالا ما چجوری میتونیم این کار اکسس از یوزر روت بگیریم؟ ما گفتیم SSH دیگه. ببندیم سشنمون رو، بیای کنیم /etc. اگه نگاه کنیم من یه تب بزنم یه عالمه کانفیگ فایل اینجا هست. من میخوام پروتکل SSH هم و کانفیگش عوض کنم. ویای میکنم /etc sshd _config. من با یوزر نکنید زد پیش با یوزر چون غیر روت دارم کار انجام میدم با این /etc ssh ss ما اینجا تمام کانفیگ های 22 که دیفالتشه ما میتونیم پورت SSH رو عوض کنیم. من بخوام این اجازه رو از روت بگیرم که دیگه مستقیم نتونه لاگین کنه. برای اینکه حالا تو چیز بتونم سرچ کنم یه اسلش میزنم روت. فایلم به جای اینکه بیام بالا پایین کنم با چشم نگاه کنم با اسلش و اون عبارت کلیدی که میخوام جستجو کنم پیداش میکنم. روت رو میزنم به من نشون میده اینجا ch روت. این روت رو نمیخوام، این کانفیگ پرمیت روت. این
پرمیت روت لاگین میگه اجازه بدیم که به یوزر روت لاگین کنیم مستقیم یا نه. زمانی که کامنته این علامت هش وقتی باشه یعنی کامنته، هیچ کانفیگ فایلی رو نمیخونه. من این کامنت رو از کانال کامنت در میارم. اینجا اجازه روت پرمیت روت لاگین یسه. یه چیزی که یادمون باشه، من خودم به شخصه وقتی میخوام یه کانفیگ رو عوض کنم اصل فایل کانفیگ رو دست نمیزنم، دارم باشه یه خط میام پایین ترش پرمیت روت لاگین میزنم یه فاصله 9. اینو که نمیخونه چون این الان کامنته، پس میاد این خط رو میکنه. پرمیت روت لاگین همو کردم میاد. حالا میخوام ببینم آیا باز هم اجازه به روت میده لاگین کنه یا نه. یه داپلیکیت سشن میزنیم. الان اجازه رو باید بده. نگاه کنید اجازه داد. چرا؟ چون ما اومدیم فقط کانفیگ فایل رو عوض کردیم. عملاً هنوز تغییر خاصی نکرده. یه کانفیگ فایل رو عوض کردیم و او اس چیزی رو هنوز ما سرویس SSH مون رو ریستارت نکردیم که بفهمه چیزی تو کانفیگ فایل ما عوض شده. با کامند سیستم ctl restart ssh id میذارم سیستم کنه. این بیاد من تبا میزنم فقط یه ذره گیر کرد. من سرویس SSH رو ریستارت کردم. اگه بخوام استاتوس سیستم رو ببینم با کامند استاتوس میگم استاتوسش هم اوکی. فقط ببینید استاتوسش هم از 9 ثانیه پیش سیستم SSH ران، این البته از اول سیستم ران بوده ولی چون من ریستارت کردم میزنه از 9 ثانیه پیش. حالا دوباره میام یه سشن جدید میگیرم. بوده که بزنم سزدینا میزنه سزدینا، یعنی دیگه اجازه لاگین مستقیم روت رو گرفتم. دوباره میام یک بار دیگه یه سشن جدید میگیرم. با یوزر علی لاگین میکنم. بعد از اینکه لاگین با علی کردم حالا این اجازه رو دارم که به یوزر روت لاگین کنم. سودش همون میشه روت. پسورد روت رو میزنم. پسورد اشتباه دارم. پسورد اشتباه دارم. وارد یوزر روت میشم. یعنی من با تغییری که تو کانفیگ فایل SSH دادم این اجازه رو از روت گرفتم که دیگه مستقیم به سیستم لاگین نکنه و با یه یوزر معمولی لاگین کنه و بیاد بالا. این نگاه کنید وقتی مثلا من اینجا میخوام از یوزر بیام یه بار دیگه لیست یوزرها رو میبینم کت کنم /etc لاگین کنم به یوزر سودش میزنم البته وقتی من از یوزر روت به هر یوزری لاگین میکنم پسورد نمیخوام چون یوزر روت
بالاترین پریویلیج و اکسس داره، هر کاری میتونه کنه. ولی اگه از یوزر علی به تست 2 یا از تست 2 به علی میخوام لاگین کنم یا از هر کدوم از این یوزرهای معمولی به روت پسورد رو میخوام. این دشه چیه؟ سو دش. اگه مثلا بدون دش هم بذارم میره سو علی. میبینید بازم رفت، هیچ فرقی نکرد. میکنه سو دش. من رو سو دش علی میکنم. یه سری برای یوزر یه سری اینجا پروفایل داره که با دات نشون داده میشه. اگه ls خالی بزنیم فایل دات رو نشون داده نمیشه، اینا به صورت هیدن فایل میمونن. بش دات هیستوری فایلیه که هیستوری یوزر علی رو نگه میداره. اگه من بزنم هیستوری به من نشون میده که یوزر علی چه کامنت هایی ران کرده. بش پروفایل و بعد بش دات rc میتونه برای یوزر علی یه سری کانفیگ فایل ها رو تعریف کنه. مثلا من میتونم برای یوزر علی بیام یا هر یوزری که اینجا هست یه سری پروفایلش رو تغییر بدم، رنگ بندیش و اینا رو کپ میکنیم بش آرسی. الان بش آرسی ما معمولیه، چیز خاصی نداره. الان سشنمون خیلی معمولیه، یه ذره میخوایم حالا بهش یه ذره رنگ بدیم. یعنی این سشن ها دیدید بعضی موقع به سشن ها لاگین میکنن، سشن ها برای هر یوزر داخل اون یوزر، حتی برای یوزر روت این فایل ها ساخته میشه با دیفالت. ما اگه بخوام برای تمام یوزرها یک کانفیگ فایلی که وقتی لاگین میکنن اعمال بشه میریم /etc پروفایل، عملا بهش میگن پروفایل یوزر. من میرم آخر فایل چند تا کامنت آخر این فایل اضافه میکنم. این میاد به یوزر لاگین میکنه با دستور ایف. حالا هنوز به ساختار برنامه نویسی نرسید. میگه ایف اگه یوزر آیدیش صفر بود، چون آیدی یوزر صفر برای روت دیگه، سشن و پی اس شلشو به این صورت طراحی کن، رنگ بندیش اینا رو. اگه غیر از یوزر روت بود شلشو به این صورت در بیار. این بکسلش یو یعنی یوزر، هاست نیم و بقیه چیزا. حالا اگه برای اینکه بخوام این کانفیگم اعمال بشه کامند سورس رو میزنم که اعمال. این سشن هم عوض شد، برای یوزر تست عوض شد. حالا اگه سو کنم به پروفایل علی رو نیورد، دوباره میام به یوزر روت، این بار میزنم سو علی، رفت پروفایل علی رو خوند و یوزر علی رو عوض کرد. تو این کانفیگ فایلی که ما اینجا گذاشته بودیم رنگ کد رنگ بود. زیاد چیز خاصی نیست، همین چند تا خط کامند رو منم برای شما میفرستم که توی سشناتون بذارید. این اصلا بهش میگن کد رنگایی که داره. این هم که برای یوزر بود با این ترکیب داره نشون میده دیگه. این استراکچری که ما داریم به کار میبریم /pack/ یوزر و این هم پتش داره میاد. W هم که میگه ور کجا هست. به من خیلی راحت آمدم پروفایل یوزرها رو عوض کردم. با هم میتونستم این کانفیگ رو داخل خود پروفایل یوزر بذارم، ولی اومدم توی فایل etc پروفایل که برای تمام یوزرها اعمال بشه. فقط همین چند تا خط اضافه کردم که برای تمام یوزرها اعمال بشه. یه رنگ بندی به این صورت. یه ذره حالت قشنگی داره، یه ذره برای چیزای دیگه است. مثلا این نشون میده که رنگ بندی یوزر روت سبز رنگه، یوزرهای عادی زرد رنگه. خیلی چیز خاصی نیست و این کار قشنگی بعضی وقتا خستگی آدم بده. ولی تنها چیزی که تو این مورد فقط خواستم بگم فرق سو دش و سوی خالی بود. دیگه من سوی خالی بزنم به علی عملا پروفایل طرف رو نمیاره، همینجوری معمولی لاگین میکنه. علی بزنم به یوزر با تنظیماتی که تو پروفایل یوزر بوده لاگین میکنه. این هم از
مبحث دوم و اینکه ما اومدیم فایل SSH رو عوض کردیم و یوزر روت لاگین دیگه مستقیم نمیتونست کنه. چیزی که هست، ما هنوز تو کنسول میتونیم لاگین مستقیم بدیم. چرا؟ چون ما کنسول از طریق پروتکل SSH لاگین نمیکنیم که. ما وقتی مثلا من میخوام اینجا لاگین کنم، ما تنظیمات پروتکل SSH رو عوض کردیم. پروتکل SSH که پورت 22 از طریق نتورک عوض میشه. حتی دیدید ما وقتی رفتیم تنظیمات کانفیگ فایل SSHD رو عوض کنیم، لایک میکنیم /etc اینجا حتی میتونستیم پورت SSH هم برداریم عوض کنیم که پورتش دیفالتش 22. میبینید؟ پس من اول عملا این تغییر رو که بیایم به یوزر روت اجازه ندیم و 16 بود از کام 16 فقط برای یوزر روت از طریق پورت SSH فعال کردم، ولی هنوز باز مثل سابق میتونیم به کنسول لاگین کنیم. برید واسه SSH به کنسولمون میتونیم لاگین کنیم با روت، چون کنسول میاد به سیستم مستقیم لاگین میکنه نه از طریق پورت SSH. پس این فرق لاگین کردن از طریق کنسول یا معمولی بود. این فول اسکرین مودی که سوال کرده بودید دوستان، این فول اسکرین موده. اگه سوالتون دقیقا جوابش این بود، این فول اسکرینه. این هم سنجاق یا هم پینه که اگه من اینو بزنم این میره بالا، دوباره بخوام برم بالا اینو برم روش وای میسه. اگه این به صورت پین باشه دیگه هر کاری کنیم این بالا هست، میتونید بزنید بره بالا. این هم سوالی که هفته پیش بود، دوباره از حالت فول اسکرین در میاد. این حالا میتونید تغییر حالت کنسول بدید، ولی ما یاد گرفتیم که بعد از اینکه آی پی ست میکنیم و میتونیم از طریق نتورک وصل شیم، دیگه بهتره که از طریق پورت SSH وصل شیم. این پورت SSH خوبیش چیه؟ ما الان توی شبکه‌ای هستیم. من 2 تا ماشین روی VMware رو خودم آوردم بالا. اگه ما هممون توی یه محیط بودیم، هممون از این IP نتورکی که من دارم استفاده میکردیم، چجوری اینو میشه فهمید؟ این کامند ویندوزی یعنی نشون میده روی اینترفیس های من بدون هممون از توی یه ویلن بودیم. شما ها میتونستید چون توی ویلنی هستید که من هستم، به ماشین هایی که من روی سیستم خودم تعریف کردم از طریق پورت SSH وصل شید. برای همین بود که فرق SSH و پوتی کنسول در اینه. من اگه کنسول داشته باشم فقط خودم روی ماشین خودم میتونم وصل شم به این ماشین ها. اما وقتی که پورت SSH رو میارم بالا، کوش کانفیگ میزنم، کسانی که تو اون نتورکی هستن که منم هستم خیلی راحت میتونن به این نتورک وصل شن. مورد بعدی که خواستیم یاد بدیم، ما این سری کامنت ها رو مرور کردیم. معلوم یه فایل دارم، من میتونم بیام بالا، گفتیم اگه جابجا کنیم میتونیم با کامند scp ببریم که هفته پیش مثالش رو زدیم. یه دیسکی ساختیم، از این ور به سرور دوم با scp بردیم. الان cd میکنم /ls cp میکنم دایرکتوری علیو، ولی چون دایرکتوری بود با آر میزدیم به ماشین دوم. البته اینجوری اگه کامل بزنیم بهتره. روت دشت -2 دایرکتوری های این ورده دیسک /دیسک 1 دار /دیسک 1
سیک یک فایل علی رو ما آوردیم این بر بکنیم سیلیم، ولی چیزی که هست یه قد این بالاتر علی الان پرمیشنش شده روت اینجا پرمیشن علی بود، علی تست 2 بود، دایرکتوری علی اونرش یا یوزرش علی بود، گروهش تست 2 بود. این بار دایرکتوری تست 2 رو که علی رو پاک میکنه. آرم اگه بخوایم بزنیم، من اگه آرم خالی بزنم برای علی یه دایرکتوریه، میام با آرم دشپاره دوباره همون کامند رو میزنم با پی بزنیم ببینیم بود سیدی میکنم علی و چون یوزر علی رو ندارم بنابراین پرمیشن هنوز پرمیشن های اون برای من بیارم. کاری که میخوام کنم چیه؟ ما میتونیم با کامند تار کامندی داشت کرد و اصطلاحا بعضی موقع برای بکاپ گیری استفاده میشه. من تار رو میخونم بودش کنم تار برای بکاپ گیری میگه برای سیو کردن تعداد زیادی فایل داخل یه سینگل فایل استفاده میشه، برای آرکایو کردن و اینجور ریستور کردن فایل های غیر معمولی از آرکایو به کار برده میشه. ما یه سری کامند ها هستن مثل تار، مثل CPIO، برای اینکه شما بخواید بکاپ بگیرید از این کامند ها استفاده میکنید. اکزمپلی هم که زده توی خود منوالش زده tar-cf میاد کرییت میکنه یه بکاپ فایل رو، x میاد اکسترکت میکنه اون فایلی که شما ازش بکاپ گرفتید. با همین بریم جلو، مثالش هم که داریم. تار میگیرم در CF. از چی میخوام بگیرم؟ از هوممون. کجا بود اینجاش؟ دات تار. گفتیم که عملا پسوندها مفهوم کار خاصی انجام نمیده، ولی من با این دات تاری که میزنم نشون میدم که این یک فایل بکاپ از سیستم من، یه تار فایل. با کامند تار آپشن کرییت از به چه نامی بساز، به این نام، از چی؟ از هوم من. یه بار میزنم، یه بار دیگه لس میزنم، میبینید که این هوم ساخت. این ماشین 2 منه. SCP میکنم این بکاپی که از هوم من گرفته بودم میبرم روی ماشین دوم، دیسک 1. اینجا DNS بزنم، میبینید کامل هوم من تارش اومد اینجا تو منوال داش اکسترکت کن فایل
هوم منو زیر همین پتی که هست الس کنم، میبینید این هوم من ساخته شد. اینجا هوم من ساخته شد. میبینید هم یوزر علی رو آورد هم یوزر تست 2 با همون پرمیشن ها و همون کانفیگ فایل ها بدون اینکه چیزی تغییر کنه. پس عملا ما اومدیم از فایل هومی که اینجا داشتیم، دایرکتوری هومی که اینجا داشتیم، اومدیم از این چون سیو میکنم اسلش ls از هوممون یه بکاپ گرفتیم به اسم home.tar، استیپی کردیم این ور، زیر پت دیسک 1 باز کردیم، دیدیم که تمام با همون پرمیشن برای ما آورد. یعنی عملا میشه گفت یه بکاپی از هوم گرفتیم اومدیم این ور باز کردیم. خوب یاد بگیریم ما با df میتونیم سایز فایل سیستم رو ببینیم df-h، ولی الان من میخوام سایز هر کدوم از این فایل ها رو جداگونه ببینم. چجوری میتونم ببینم؟ با کامند h یعنی human related. میگم سایز اینا رو به من بده، دوتا سایزش رو به من داد. دیدید که اگه تار گرفتیم حجمش کمتر شده بود. با کامند view-sh میتونیم سایز فایل هایی که میخوایم رو به دست بیاریم. اگه بزنم استار یعنی همه چی میره سایز تمام فایل ها رو برای من در نمست. پس ما در کناری که امروز یاد گرفتیم که چجوری میشه کرانتب ایجاد کرد، چجوری اکسس به یه یوزر بدیم که بتونه دسترسی رو داشته باشه که بره توی فایل کرانتب برای خودش ایجاد درست کنه. با کامند SSH رو دسترسی SSH رو برای روت بستیم. پروفایل یوزر هامون رو رنگ بندیش رو عوض کردیم. برای اینکه این پروفایل یوزرها دیدیم که زیر هر یوزر، زیر هوم هر یوزر کجاست. با کامند آیدی داشتیم، آیدی داشت ای که مشخصات یوزرها رو به ما میداد. آیدی داشت ای نداشتیم. علی با کامند هم نشده درست میکنیم. میتونستیم هوم این ور فینگر رو داریم. هوم یوزرها رو از طریق ایسی پس WD هم شما میتونید بکنید. ایسی پس این هوم یوزر علیه. با کامند فینگر هم میتونیم مشخصات رو در بیاریم که میگه دایرکتوری هومش کجاست. زیر گفتیم زیر هومش پروفایل یوزر هاست، ایدن هست. با کامند ls خالی نشون داده نمیشه، ولی وقتی ls-l بزنیم فایل های ایدن که اولش یه دات داره رو نشون میده. پروفایل و اینها. این یوزر هیستوری نداره. من یه بار زوم میکنم به یوزر تست علی. الان اگه ls-la لاگ اوت میکنم، الان دوباره که به یوزر لاگین کنیم و لاگ اوت کنیم فایل هیستوری ساخته میشه. هیستوری کامند هایی که زده باسی هم نکرد. میتونستیم تو بش پروفایل بش آرسی به یوزر پروفایل بسازیم یا توی فایل پروفایل برای تمام یوزر فایل یکسان تعریف کنیم. با فقط تنها فرقی که اینجا گذاشتیم با دستورات کامندی if که بچه کامپیوتر میدونن، گفتیم if اگر یوزر ما روت بود پروفایلش رو به این صورت در بیار، else در غیر این صورت پروفایلش رو به این صورت. که دیدیم فقط تنها فرقش رنگ بندی بود و SSH هم یاد گرفتیم. یه چیز دیگه هم امروز یاد بگیریم، یه پچیچ بزنیم. این هم رنگ بندی این ورش هم درست کنیم. پروفایل
ما الان میخوام 2 تا ماشین داریم. برای اینکه یه فایل از این ور بذاریم اون ور، دیدید هی داشتیم چیکار میکردیم؟ STP میکردیم. STP چیز جالبی که هست که تا STP رو یادمون نرفته. مثلا من میخوام از روی ماشین ویندوزی خودم هم فایل رو بذارم، یه برنامه هست به اسم WinSCP. برنامه دیگه هم هست، فایل زیلا اینا هم هستن. من WinSCP رو باز میکنیم. باز میشه. من چون 2 تا مانیتور دارم داره این رو باز میکنم. میخوام بیارم میزنم آی پی رو 8.1. برنامه WinSCP این ور نشون میده من زیر چه پتی هستم. زیر روت میتونم پتم رو عوض کنم. ببینید زیر میتونم زیر پت دیگه بذارم، زیر پت مثلا هوم بذارم. هوم تمام یوزرها هست، cd/home. میتونم اینجا بیام یه فایل دلخواه خودم رو بذارم داخل این فایل. مثلا یه فایل اکسل فایلی دارم، میارم میکشم همینجا تو هوم یوزر میذارم. دوباره اگه ls بزنم میبینید این فایل اومد اینجا. با برنامه WinSCP میتونید از روی ویندوز خودتون فایل بذارید روی برنامه. این هم چجوری وصل میشیم؟ من چون 2 تا مانیتور داشتم این وری وصل شده بود. اینجاست، یه دونه نیو سشن میزنید، میزنید SCP روی چه 192 یوزر نیم، هر یوزر دیگه ای داریم. میتونید لاگین میکنه. اینجا میتونید مسیر دایرکتوری رو تو ویندوز خودتون انتخاب کنید و این برم مسیر روی دیستینیشن سرور. میتونیم اینجا بریم زیر هام، هر فایلی هست زیر هام این برم یه فایل انتخاب میکنیم، حالا هر فایلی هست میگیریم میکشیم تمام شد. به صورت گرافیکی یه فایلی آوردن این بر گذاشتیم. این فقط خواستم حالا برنامه WinSCP یا فایلزیلا که خیلیاتون غالبا باهاش کارم کردید که چجوری فایل از روی ویندوز خودمون روی ماشین هایی که ساختیم یا مثل ماشین های لینوکسی انتقال بدیم. چیزی که میخواستم بگم، ما الان برای اینکه فایل انتقال بدیم اومدیم از این ور به اون ور WinSCP میکردیم. توی ویندوز هم اگه دقت کردیم ما یه فایل سیستمی داریم، فایل سیستمش ببینیم آیا این ور میتونیم این کار انجام بدیم. میزنیم فایل سیستم مای دایرکتوری داریم این ور ساختیم، ما اینو میخوایم اون ورم انجام بدیم. NFS داریم روی سیستم یا نه؟ سیستم این سرویس رو نداریم. به دو روش میتونستیم نصب کنیم. یکی یام بود، یه روش دیگه هم RPM. RPM هم میشه نصب کرد. حالا ما اول باید بریم یاممون رو ست کنیم، مثل همون روشی که یام لوکال ریپوزیتوریمون رو انجام بدیم. برای اینکه یام رو ست کنیم میریم cd/etc چون ساختیم هنوز فایل اینو من چند دقیقه پیش روشن کردم. کانفیگ فایل هایی که زده بودم پریده. نه cd مانت نیست، مجبورم برم cd رو مانت کنم. ماشین تست 2 میریم رو ماشین تست 2 setting
کنیم یه CD درایور رو. توی این CD درایور پس مسیر ایمیج رو طرف هفتم بهش میدیم. کانکتد هم که هست. اوکی. بعد میایم مانت میکنیم if که پت دیوایس هم CD رام رو به اسلش CD رام اسلش دیتا مانت کرده بودیم. نگاه کنیم اینجا به اسم اسلش دیتا گفتیم باشه. رید اونلی مانت کرد چون ایزو ایمیجه. یک دچ که بزنیم به این صورت. الان من هیستوری ریپوزیتوری هم نشون میده. هزار تا پکیج داخل ایمیجمون آورد. میزنم دیدید ما خواستیم بزنیم سیستم CTL استاتوس NFS نویسی نست نشده بزنیم NFS Utils که زده برای NFS Utils و ساپورت نصر کنیم. اینکه گنده به خاطر اینه که ما همونجوری گفتیم برای اینکه منابع سیستممون نخوره یک کور سی پی یو و یک گیگ رم بهش دادیم دیگه. اولا چیز کمی دادیم. یه خورده باید با این کند بودن ماشین هامون بسازیم چون نمیخواست، چون اونقدر سیستم های خودمون لپتاپ هامون قوی نبود که بخوام بچه میخواستیم ماشین های متعددی بیاریم زیاد ماشین های کلاینت هامون قوی نساخت. استاتوس NFS رو بزنیم میبینید سیستم NFS همون اومد تو، ولی تو حالت قبلی میزدیم کجا زده بودیم؟ اینجا میزد اصلا یه همچین سرویسی رو نمیتونه پیدا کنه. حالا ما میخوام چیکار کنیم؟ میخوام یه فایل سیستم این ور بسازیم رو ماشین تست 2 و روی ماشین تست 1 به صورت شیر همون فایل سیستم رو داشته باشیم. وقتی میزنیم اون فایل سیستمی که این ور ساخته بود این ور هم داشته باشیم. ما میخوام این ور چه فایل سیستمی داریم دیگه تچ فایل سیستم مای دایرکتوریمون رو میخوام اون ور هم شیر کنیم. چیکار میکنیم؟ اولین کار باید بریم باز فایل کانفیگ فایلمون رو پیدا کنیم دیگه. میزنیم چه فایل سیستمی رو میخوایم شیر کنیم؟ مایدیر. روی چه ماشینی میخوایم شیر کنیم؟ تست 1.
فایل سیستم که هنوز ما روش کار گفتیم فایل سیستم ما دیر روی ماشین تست یک شیر بشه، سری آپشن ها هم برای شیر کردنش بهش داره. ببینیم آیا ما اینجا چون زدیم یک دیگه، ببینیم آیا تو ETC خواستمون هست، چون گفتیم فقط ماشینا با IP هم دیگر میشناسن. اگه بخوام با خواست نیم هم دیگر بشناسن باید اونها رو تو ETC خواست تعریف کنیم که هستش، یا سرویس DNS بیاریم بالا یا سرویس هایی بیاریم بالا که بتونه از طریق اون با هم دیگه ارتباط داشته باشن. اونو فعلا بعدا بهش میرسیم. من این کار کردم، فقط میزنم سیستم CTL NFS همون ایناکتیو، غیر فعاله. استاتوس بزنم سیستم NFS همون اینجا یه فیل داده، من اینجا یکی از آپشن هامون خرابه. ببینیم چیه. PR/etc export فیدورات سینک استارت میکنیم و میریم رو ماشین اول ببینیم چی میشه. ما این ور همیشه باید که ماند کنیم و هر نیمی که میخوایم میتونیم به اسم مثلا همون نیم بذاریم، مایدیر آپشن بهش میدیم. چه ماشینی؟ تست 2 مایدیر بود. سرویس NFS اون گیر داد. ببینیم چیه اشکال سیستم چیه. از پروسس همون گیر به این نیا کنید سینک دات مایل نظر بود اکسپورت به این گفته بود اینجا دات زدید آنون کیورد. من اینجا این اشتباه کاما بوده. سرویس اون و استاتوس رو میگه نکنید الان دیگه درست شد. ایرور هم نمیده چون تو کانفیگ فایلم یه فایل اشتباه زده بودم، اشتباه گرفته بود، نمیتونست لود کنه. دوباره آپشن ما بعد آپشن
ببینیم این بر مشکلش چیه. این آپشن رو عوض سیستاین باشه. run file system dot bad option. چیه با هم دیگه بخونیم. آپشن ها درسته یه بار فایل سیستم تایپ ها رو داره که تست دو نقطه اسلش مایلی. اینا میریم سرچ میکنیم تو اینترنت ببینیم چی میشه با هم دیگه همین الان ببینیم چی میشه. سرویس NFS رو این بر نصب نکردیم. ما سرویس NFS رو این بر نصب نکردیم. من همین بر هم کار میکنم. تصویر CD رو ما این بر ماد نکردیم. CD رو میرم ماد میکنیم. CD/etc رام دات mnt CD رو توی ماشین دوممونم مانت میکنیم. ستینگ CD مون مانت دیوایس CD رام /mnt search interface کلاینت این بر باید نصب کنیم. گفته بود که مشکل از اینجاست. ببینیم
چی میشه؟ با همین یه دونه برنامه مشکلمون حل میشه یا نه؟ آپشن ها هنوز نداشتیم. سرویس هنوز استارت نکردیم، ما چقدر فول شدیم. CTM استارت ادرس شوه مانت میشه این فایل سیستم بالاخره. سشن دوم میگه این روتو نبستیم، باید روت لازم. نه باید اینجوری میشه، حالا فعلا بره توی مشکلش هست. خب تا این بیاد کارش انجام بده، ما توی آی پی خیلی باید کمتر از این رو طول کشید. آی پی رو که خوندیم اینجا کجا بود؟ گفتیم هر آی پی از دو بخش تشکیل شده، نتورک آیدی و هاست آیدی. این که ببینیم کدوم بخش آی پی ما نو روت و هاست. اینو بذارید ما با آی پی مارک کنیم ببینیم چی میشه. سر نتورکی که ما داخل داریم رو باید درست کنیم. این هم میریم سرچ میکنیم ببینیم چی مشکل همون رو تو اینترنت پیدا کنیم. اینطور بره. گفتیم نتورک های ما، آی پی های ما از دو بخش تشکیل شده، نتورک آیدی و هاست آیدی. اینکه مثلا و اینکه چجوری میتونستیم بفهمیم که کدوم بخش آی پی ما نتورک آیدی و کدوم بخشش هاست آیدی بود، از روی ساب نت ماسک بود. هم دوباره میخوام یه مروری کنیم که ببینیم مثلا این نتورک آیدی، هاست آیدی و آی پی ها به چه صورت. یه فایل اکسل باز میکنیم که درک این قضیه یه ذره برامون راحت تر بشه.
اکسلی ما باز نشد. اگه سوالی دارید بپرسید تا این اکسل باز شه، مثل اینکه یه ذره امروز الو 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 چی؟ میکروفون رو چجور اکسل فایلمون رو بیاریم این بر یه فایل اکسل باز میکنیم، این قضیه رو با هم بریم جلو و درک آی پی رو برامون آسان تر بشه. ما یه آی پی این صفحه پیج اینترنتی هم باز میکنیم. پیج اینترنتی کمک میکنه به ما کجا رفت. سابنت مسک اسلش جدوله رو میخوام بیاریم که روز اول با هم کار کردیم. خب این جدول آی پی هایی که داشتیم یه چند تا رنجش اینجا با هم میزنیم. 192 168 1 0 اسلش 24. میخوام ببینیم اینا مفهومش چیه، با هم بریم جلو و نتورکمون رو درست کنیم. اسلش رو نمیگیره. 24 بعدیشو میذاریم 25 اینجا باز می‌کنیم اسلش 25 یه سوت دیگه درست میکنیم 26 اسلش 26 7 اسلش 27 این صفحه باز شد. اینم باز شد. آقا بریم یه آی پی که میگیم چجوریه. ما یه آی پی داریم 192.168/27. طبق این جدول همین جدول خط ستونش رو کپی میکنیم
همینجا همون جدول استراکچر خودمونم بسازیم با این ساخت. وقتی میگیم اسلش 27 طبق همین جدولی هم که اینجا داریم به ما گفته که 32 تا آی پی آدرس داری که اینم از اینجا میاد دیگه 255 و منهای 224 کنیم میشه 33 تا 255 منهای 224 میشه 31 یه دونه هم باش اضافه میشه 32 تا. ما میشه 32 تا میتونیم اینجا بزنیم. یه دونه میاریم پایین میخوام جدول آی پی آدرس همون رو درست کنیم 1 تا 30 و 31 درسته دیگه. اینم از این یکی جمع داره. من اینم کوچیک کنم که این بغلش باشه. یه ذره سشن ما امروز خب 32 تا آدرس داره. از 0 تا 31 میشه 32 تا آدرس. همونجوری که گفتیم یکمون میشه دیفالت گتوی. از 2 تا 30 میتونیم بهش آی پی بدیم. آخری هم معمولا میشه برودکست. یعنی اگه یه جدولی به این صورت داشته باشیم سابنتمون 27 باشه ما لیست تمام آی پی هایی که تو اون ویلن میتونیم بدیم مثلا بهش میگن ویلن یا شبکه این از 2 تا 30 اگه اسلش 27 باشه چجوری هم به دست آوردیم اسلش 27 زده بود 32 تا آدرس داره از 0 تا 31 32 30 تاشو میشه استفاده کرد یکیش که میشه گتوه به این صورت. اگه بخوام بریم بعدی وقتی که 26 باشه 26 باشه اینم از یک گفته وقتی 26 باشه 64 تا آدرس میتونیم بهش بدیم صفرش گرفت میریم تا پایین 64 63 گفت 63 لیست این آخری میشه برای برادکست از آی پی 62 تا یک میشه زد یکمون هم که میشه گتوی آی پی هایی که تو این رنج برای ما میاد به این صورته از 193.68 یکمون نتورک آیدی مونه از 2 تا به الا آی پی که تا اونجا رنجمون هست 62 میشه هاست آیدی هامون این هست. بعدی یه دونه رنج دیگه هم بریم 25 گفته چی 128 تا میشه استفاده کرد این 25 میدونید چیه همین ترکیب 0 و 1 هایی بود که اینجا بود دیگه تو این جدولی هست ما اعدادمون مبنای 8 بود دیگه یک میگرفت 0 و 1 اگه همه اینا یک باشه توی یه بایت ما این جمع اینا با هم دیگه میشه 255 اگه تعداد یکامون به این صورت باشه به این صورت جمع اعداد به این صورت در میاد اعدادی که اینجا هست این اعدادی که اینجا هست تعداد یکا رو نشون میده وقتی میگیم اسلش 28
این اون شکلی بود که اون روزی کشیدیم. من یه پینت باز کنم. هم تو همین اکسل بگیم میذاری فکرم سریع‌تر بشه چون تو اونجا داریم هر پین باز شد کنده پینت ماست. هر یه خونه آدرس ما همونجوری که اون روز گفتیم هر یه دونه آی پی ما 4 بایته. هر یه بایت ما 8 بیته، یعنی هر یه بایت ما 8 بیته. 2 3 4 5 6 7 8 تا بیته. این خونه ها اگه یک باشن به همین صورت میشه عددش میاد. اگه صفر باشن اینا صفر بگیریم به این صورت دیگه صفر میشه دیگه. اینکه وقتی میگیم اسلش 25 میشه تو این جدول اسلش 25، یعنی این خونه ما 128ش رفته میشه فقط جمع اینا، این تعداد هاست آیدی هایی که داره. این برای نتورک این از این. پس اومدیم که خواستیم ساختار نتورک رو نشون بدیم چون یه ذره سوال پیش اومده بود. هر نتورک ما از دو بخش تشکیل شده، نتورک آیدی و هاست آیدی. این که از کجا میفهمیم کدوم بخشش نتورک آیدی کدوم بخشش هاست آیدی؟ از روی ساب نت ما. ساب نت ما چیه؟ همین عددیه که پشت آی پی مون میاد، همین اسلش 25. یا اگه بخوایم اسلش 25 نشون بدیم به این صورت نشون میدیم 255 255 255 28. اسلش 26 چجوری میشه؟ میشه 255 255 255 نقطه 128 divided by 64 میشه چند؟ 128 divided by 64 جمع اکسلی بزنیم 128 192. این میشه اسلش 26 رو به این صورت نشون میدن اگه بخوام به صورت کلی نشون بدن. 190 میبینید این 164 هم که از اینجا به دست اومد دیگه، این چون این دو تا خونه یک شدن به همین صورت. پس این ساختار آی پی تیبل های ماست که ما یه آی پی رنجی برام مشخص میشه، از اینجا میتونیم بفهمیم به چه صورت هستش. آی پی اینجا ماشین ما یه مشکل خورده بود که نمیتونست بیاد، بریم این مشکل رو با هم دیگه حل کنیم که ببینیم ما مشکل این ماشین چیه. این یه مبحث هم امروز تموم کنیم. بریم ببینیم تو اینترنت چی زده. ماشین های ما وی ام یه ذره کانفیگاش تغییر میکنه. صفحه سشنری هم که فاضل این ایراری که اینجا زده بود من کپی کردم، میخوام با هم دیگه مشکل رو حل کنیم ببینیم مشکلش چیه. این ایرار رو کپی کردم با هم دیگه ببینیم مشکل از چیه. اون صفحات باز شد. باید یه ذره طول میکشه. همه باز نشده.
ماشین تست 2 سرویس NFS همون بدون مشکل اومده. الان مشکلی که امروز خورده داریم به چه صورت؟ اینجا هیچ مشکلی نداریم. بعد جا زدن سرویس فایروال رو بیارید پایین. ما سرویس فایروالمون هم آوردیم پایین. اگه چک کنیم استاتوس این سرویس فایروالمون این اکتیوه. نکته علی یه مورد NFS رو میذاریم، من حل میکنم اینجا زمانمون از دست ندیم. فقط یه مورد NFS مونده بود، یه تیکش هم ویدیوشو میگیرم میذارم که چرا اینجوری شد. شاید یه سری سرویس ها نیاز داره که با قبلش نصب کنیم. الان اگه به خلاصه بخوام کنیم از کل چیزهایی که تا الان گفتیم و ببینیم به کجا رسیدیم. ما از روز اول که شروع کردیم ساختار کلی فایل سیستم ها رو تو لینوکس گفتیم که گفتیم میره زیر باینری فایل ها، کامند های ما میشینه. یه سری کامند ها رو با هم چک کردیم. گانزیپ و زیپ هم، جی زیپ هم مثل تار میمونه، فایل همون رو فشرده سازی میکنه. فایل کامند خاص نماشون شدیم. کیل نشون دادیم که چجوری سشن ها رو میتونیم با کامند کیل از بین ببریم. کامند لس، هد و تیل و کت رو با هم چیز کردیم. هد در خط اول رو با دیفالت نشون میداد که میتونستیم بزنیم هد دش مثلا 20 میشد 20 خط اول فایل. تیل خط خود در با دیفالت 10 خط آخر رو نشون میداد. تیل مثلا 10 15 10 20 میزدیم میشد 10 15 خط آخر. اینا با وی آی میومدیم فایل رو ادیت میکردیم. کامند پینگ استاتوس سیستم رو نشون میداد. من اگه اینجا میخواستم ببینم آیا هاست اولم بالاست یا نه. پینگ کامندی که زیاد استفاده میکنیم 198 1.15 میتونستیم پینگ سیستم اولم رو ببینیم که میریم بالاست. بعد کامند SCP رو نگاه کردیم، SSH رو با هم دیگه کار کردیم، یوزر اد و اینا رو با هم دیگه کار کردیم و دیگه تارم که کار کردیم. تاچ فایل رو ایجاد میکردیم و با کامند تاچ که میزدیم فایل تغییر اکسسش تغییر میکرد. کامند یونیم چه نوع رتتیه، ریس کرنل ورژنش چیه، هاست نیممون چیه. رتت 7. اگه بخوام اگر سیستم چیز باشه رتتی باشه با کامند کت اسلش etc رتت ریلیز میتونیم ورژن رتتمون رو ببینیم. pwd مسیر فایل بود. ps پروسس های ما رو نشون میداد. pwd نشون میداد تو چه مسیری هستیم. هم مسیرمون رو اگر عوض میکردیم رو نشون میدادیم. ps-a بیشتر ps-a لیست تمام پروسس ها رو میزاد. اگه میخواستیم بگیم لیست تمام پروسس ها گرفت دش وی مخالف رو میزد. گرفت دش وی روت میگفت چه پروسس هایی که با روت ران نشده. دش وی میگه چه پروسس هایی که با روت ران نشده. گرفت بک جستجو بود. ما حتی میتونستیم کامند دیگه هم که داریم مثلا بریم cd سیر اسلش فایند بزنیم. فایند نقطه یعنی همین مسیر دش نیم چه نیمی میخوایم سرچ بشه برای ما. مثلا MPSI ببینیم چیزی تو این پد هست.
میره سرچ میکنه، هیچی نداره. ای داریم بره بهش رفت توی زیر پته برگشت، فایل هایی که نیمشون با NESS شروع میشد و پیدا کرد. این فایل ها گفت زیر این پت هست. من اگه بخوام برم زیر این پت، فایل ورلاک مسیجز رو به ما نشون داد. همونجوری که گفتیم ورلاک مسیجز تو جلسه فکر کنم سوم بود، لاگ های سیستم رو نشون میداد. ما اگه به سیستم می آمدیم لاگین میکردیم، من اگه بزنم تیل داش اف میاد فایل رو بریزه زمین. بیام به سیستم لاگین کنم یا هر تغییری که بدم اینجا نشون داده میشه به ما. بود اشتباه نوشتم. یوزر من لاگین کرد به سیستم، نگاه کنید لاگش اینجا افتاد که یوزر روت لاگین کرد. فایل ورلاگ بود. بعد توی قسمت دیوایس ها نشون دادیم که چجوری دیسک ها رو ببینیم. با کامند دیسک داش ال لیست میکرد. جستجومون رو مقدار محدودتر میکردیم. دیسک می‌خواستیم دیسکمون رو فرمت کنیم، چون قبل از اینکه دیسک رو مانت کنیم اول باید دیسک رو فرمت میکردیم. دیسکمون به این صورت بود. وقتی دیسک رو میدادیم فرمت که میکردیم و پارتیشن بندی میکردیم، دیسکمون رو نشون میداد. بعد با کامند مانت آمدیم دیسکمون رو روی سیستم مانت میکردیم. میگفتیم مانت اسلش دیو استی یک به یه فایل سیستمی، حالا هر نامی که میخواست که اگه نگاه کنید مانتی که کردیم اسلش دیو استی یک رو به این نام میتونیم این فایل سیستممون رو یو مانت کنیم. با کامند یو مانت دیدیم اگه فایل سیستممون مانت شده باشه و یو تغییرات رو داخل فایل etc step نذاشته باشیم، بعد از ریبوت دیگه اون فایل سیستم برای ما مانت نمیشه. پس بنابراین سیستم رو دوباره مانت کردیم و داخل فایل etc step کانفیگ فایل etc step گذاشتیم. بنابراین هر وقت که سیستم ریبوت میشد دوباره این فایل سیستم رو برای ما می آورد. تمام فایل سیستم هامون رو دوباره مانت میکرد. نگاه کنید این فایل سیستمی که یو مانت کرده بودیم رفت. کاماند یوزر اد رو نگاه کردیم، یوزر گروپ اد و یوزر دیلیت و اینا رو با کامند یوزر مود اومدیم etc passwd نشون میده یوزرهای من به چه صورته. با کامند یوزر مود هوم یوزر رو عوض کنم. مثلا هوم یوزر به جای اینکه بشه اسلش هوم رضا بذارم اسلش یوزر مود، یا مثلا دشش رو عوض کنم یوزر مود دش اس، شلش رو بذارم اس بین با بین فالس، اسپین نو لاگین. اسپین نو لاگین بذارم دیگه یوزر من نمیتونه به سیستم لاگین کنه. یوزر رضا. حالا اگه دوباره بخوام با یوزر رضا لاگین کنم این اجازه رو به من نمیده.
تغییراتش رو نگاه کنید. برای یوزر رضا شد اسپین نو لاگین. دوباره یوزرهای سیستمی اگه نگاه کنید اکثرا اسپین نو لاگینن، چون این یوزرهای سیستمی نیازی به این ندارن که به سیستم لاگین کنن. خودشون یه سری سرویس ها رو روی سیستم میارن بالا. یوزر مود داش اس بین بش چلمون کردیم بش برای یوزر رضا. دوباره با کامند cdd اپتاج شده ls میشد. اگه من بخوام عوض کنم پرمیشن رو ch اون میزنم، میگم اونرش بشه رضا، گروهش همونجور روت بمونه. یک فایل عوض شد. ch با کامند ch مود میشه میزان دسترسی به فایل رو تغییر داد. میتونیم بزنیم مثلا گروه ما پلاس یا آدر ما، آدر منهای رید رایت اکزیکیوت بشه برای ریسک یک. آدر میشد این ستای آخر. از آدر اکسس رید و رایت اکزیکیوت گرفتیم، یا به آدرمون اکسس رید رایت اکزیکیوت رو بدیم، یا فقط رید و اکزیکیوت بدیم. همینطور میتونست اچ مود با عدد بدیم. اینا کدوم عدد بود؟ مثلا 700 بگیریم روی فایل سیستم، دوباره بهش بدیم 700. دوباره بزنیم 770 شد. دوباره بگیم این اکسس رو رسمی با کامند تار از سی پی آی و از زیپ و آن زیپ برای بکاپ گیری اینا بود. کامند تارش اینجا با هم دیگه کار کردیم، ما آی پی آر رو متوجه شدیم. امروز کانفیگ اس رو کار کردیم و کرانتب و فایل سیستم و اینکه چجوری یه لوکال ریپوزیتوری با کامند نام سرچ میکردیم. مثلا با کامند ماشین تست دومون نصب نیست، رایه بخوام بزنیم نگاه کنید دیست هست. نام سرچ به ما نشون میده تو ریپوزیتوریمون که اون مخزن پکیجمون میگرده. هر پکیجی که نداریم با این میتونیم نصب کنیم. اینستال اینگر میاد همون نصب میکنه. yes نصب شد. دی دانلود اینم که نوع وایچ کاره انجام نمیده. الان اگه رضا رضا نداریم، علی داشتیم. علی اینگر مشخصات یوزر علی رو نشون میده که شلش چیه، چه کامنتی براش گذاشتیم، لاگین نیمش چیه، دایرکتری. اومدیم ETC پروفایل رو بررسی کردیم که پروفایل های یوزر چیه. من وقتی یوزر سو میکنم دش یعنی دارم با این دشه سو دش علی، یعنی برو پروفایل علی هم فراخونی کن بیار بالا. نکنید پروفایل علی اومده بودیم چون باید تمام یوزرها بود تغییر کرد. اما اگه بزنم سوی
بدون دش دیگه پروفایل رو نمیخونه، همینجوری یوزر رو میاره بالا. حتی هومش دایرکتوریش هم دایرکتوریه که مال یوزر روت بود میره تو اون بعد تارگت و آی پی ها رو کار کردیم و ساختار لینوکس رو کار کردیم که چجوری یه لینوکس ساده نصب کنیم. امروز توی نصب NFS از این ور به مشکل خوردیم، مشکلمون رو رفع کردیم، ولی موقع مانت هنوز این ور مشکل داشتیم. اینو من چک میکنم درست که شد براتون کامندا رو میفرستم مشکلش چیه. ولی تا اینجا که رسیدیم عملا برای دوره لینوکس یه دوره هست به اسم LPK 1 که یه سری کار که چجوری یوزرها بتونن، کاربرا بتونن یه OS رو نصب کنن، فایل سیستم ها رو بیارن بالا، یه سری کانفیگ فایل ها انجام بدن. عملا الان ما 70 برای LPK 1 آماده ایم، یعنی یک یوزری هستیم که کاربری هستیم که میتونیم بگیم دوره LPK 1 و چیزهایی که لازمه انجام بدیم. یه داکیومنت PDF من آماده میکنم تا هفته بعد اینا برای همه میفرستم که داشته باشن. کامنت هایی که نگفتیم اینجا استفادهش کمتره، مثل الیاس تعریف کردن ها خیلی کم استفاده میشه، نه اینکه استفاده نشه، تو SQL اسکریپت و برنامه نویسی استفاده میشه ولی اونجور نیست که یه ادمین یونیکس بخواد ازش استفاده کنه. اونا رو براتون میفرستم. این مشکلی که امروز خوردیم برای NFS هم حل میکنم میفرستم. الان برای لینوکس دوره LPK یکمون تموم شد. از جلسه بعد که هفته بعد فکر نکنم جلسه داشته باشیم، از هفته بعدش شروع میکنیم میریم سراغ LPK 2 سرویس ها و کانفیگ فایل ها و چجوری ما یه سرویس DNS بیاریم، سرویس میل بیاریم، سرویس NTP که دیدید دیتامون هنوز درست نبود، وقتی دیت میزنیم دیتامون درست نمیخونه، ساعت 6 رو نشون میده. اینها رو چجوری درست کنیم و چجوری سرویس FTP رو بیاریم، فایل ترانسفر پروتکل رو یا سرویس های دیگر رو بیاریم و بریم سمت بریم. این تا اینجای کار. من این ویدیو رو از حالت رکورد در بیارم.